احمد به حرفم گوش کن. ببینم کی بود. نمیدونم چی شده. احمد همیشه جواب تلفن منو میداد. خدایا خیر باشه. آرومتر رانندگی کن. چی کار میکنی؟ خیلی تون میری. داری چی کار میکنی؟ خیلی داری تون میری. تو رو خدا آرومتر برو. احمد سوء تفاهم شده. احمد یه لحظه گوش کن. خانم، آقا احمد اومدن، خیلی هم عصبانی‌ان. باشه تو برو. از کی شروع شده؟ به هم بگو ببینم، تو رفتی دنبالش یا اون اومد دنبال تو؟ بهش زنگ زدی یا نه؟ احمد من تنها رفتم. چرا باید بهش زنگ شاید برای زدم؟ درد دل کردن، شاید چون شونه های من برای گریه ها کم بودن رفتی سراغش. معلومه چه شده؟ دیگه چی باید بشه؟ تنها کسی که جای مورد علاقتو میدونست من بودم. به هم بگو معصومه، اون موقع که تو اونجا بودی اون مردک اونجا چی کار میکرد؟ داری به من شک میکنی؟ همه از دست دادن بچه‌مو تحمل کردم چون فکر میکردم دوباره بچه دار میشم. چرا حقیقت رو ازم پنهان کردی؟ چرا اون روز بهم نگفتی که من نمیتونم بچه دار بشم؟ چرا بهم نگفتی؟ نمیتونم تحملش کنم. نمیتونم تحملش کنم. من حس میکردم دارم خفه میشم. به جای این حرفا باید میپرسیدی مشکل من چیه؟ نه یه وامی تو
کنم. نه نمیتونم. نمیتونم. نه. تو منو سر دورایی گذاشتی. منو سر دورایی گذاشتی. بعدش هم باید بشوریش. اینجوری میشه باشون غذا درست کرد. ببین اینجوری میدونی شانو، زنایی که به خاطر یه مرد دیگه به شوهرشون دروغ میگن آخر عاقبت خوبی ندارن. میدونی چه بلایی سر اون زنه اومد؟ چی شد؟ خب همه فهمیدن چه خبر شد. آبروی خودش که رفت، آبروی شوهرش هم با این کاراش برد. این کارا خیلی اشتباهه. آره، توبه توبه. ناره واقعا. حسینا یه لیوان آب بهم بده. چرا اینجوری لبخند میزنی؟ چی شده که خوشحالی؟ چیزی برای خوشحال بودن نیست، چون تو چیزی نمیدونی. فراموشش کن. ای بابا از دست تو. بیا بخور. لطفاً معصومه یکم آب بخور وگرنه حالت بدتر میشه. بخور. چرا داره بهت زنگ میزنه؟ چرا زنگ میزنه؟ بهم بگو چرا زنگ میزنه؟ از کجا بدونم چرا داره زنگ میزنه؟ حتما تو بهش اجازه دادی. خاله خان میدونم چیکار کنم. حرف بزن. چرا بزنم زنگ زدی؟ اگه دوباره به معصومه زنگ بزنی به خدا قسم خودم میام میکشمت. یه بار دیگه بهت زنگ بزنه هم تو رو میکشم همون مرتیکه رو. این چه زندگی آخه؟ مامان میتونم یکم پیشت بشینم؟ بیا بشین. پسرم، معصومه به وجود تو نیاز داره، به محبت تو نیاز داره. فکر کنم به من نیازی نداره مامان. برای درد دل رفته بود پیش فراز. خیلی با هم صمیمی شدن. چون
همون موقع و همون جایی که معصومه فقط وقتی خیلی ناراحته میره اونم اومده بود. اونم پیشش وایساده بود. تو بهم بگو مامان، عشق من چی کم داشت که اون برای گریه کردن به شونه یکی دیگه نیاز داشته باشه؟ چی براش کم گذاشتم که اینطوری باید منو تنها بذاره و بره؟ اینطوری فکر نکن. اون دوتا از دوره دانشگاه با هم دوستن، میتونن با هم حرف بزنن. یه زن و یه مرد اصلا نمیتونن با هم دیگه دوست باشن. خودت یادم دادی و منم از تو یاد گرفتم مامان. به خاطر همین هیچ وقت با هیچ دختری دوست نشدم. پس معصومه چطور تونست این کارو بکنه؟ فکر میکردم یه غم مشترک عاشقا رو به هم نزدیکتر میکنه، اما این چه غمیه مامان که ما رو از هم دیگه جدا کرده انگار. انگار یه دستی اومده و ما رو از هم دور کرده مامان. آقا فراز، ما دیگه اینجا به خدمات شما احتیاجی نداریم. میتونین دنبال کار دیگه ای باشین. حقوق 15 روزی که کار کردین به سرعت به حسابتون واریز میشه. به جای اینکه به خاطر کسی آرامش خونت رو خراب کنی، باید در خونه رو روش ببندین پسرم. انشالله فردا صبح برای تو و معصومه یه شروع تازه باشه. حتما همینطوره. نگران نباش. ممنونم مامان. بیا بلال، بیا غذا بخور. نمیخوام غذا بخورم. چرا؟ این که خوشمزه است، یکم بخور. نمیخوام غذا بخورم. خاله، تو چرا اینقدر از پدر و مادرم عصبانی هستی؟ مامانم اشتباهی کرده. آره، مادرت یه اشتباهی کرده. اما اگه بهت بگم شانو به همه میگه و من کارمو از دست میدم. قول میدم به کسی نمیگم. لطفاً بهم بگو خاله. خب باشه. معلم تو خیلی مهربونه. مهربونه؟ خب مهربون که هست، اما تو میدونی معلم دوست مادرته و میخواد جای پدرتو برات بگیره. حق ندارن این کارو بکنن. خودت بهم بگو، پدرت تا حالا اینقدر با مادرت دعوا کرده؟ نه. نکرده؟ و
وقتی درس میخونی مامانت با معلمت صحبت میکنه، درسته؟ غیر از اینه؟ سلام خانم. سلام احمد، پسرم خوبی؟ بله من خوبم. آره اون وضعیت هنوز ادامه داره. منظورت چه جور وضعیتیه؟ چی رو باید بدونم؟ چی میخوای بگی پسرم؟ خانم شما با معصومه حرف زدی؟ مطمئنم که معصومه بهتون جریان سقط جنین رو گفته. سقط جنین؟ چه خبر بدی؟ من از این قضیه خبر نداشتم پسرم. اصلا تلفنم خاموش بود، تازه روشنش کردم. تو که منو خیلی خوب میشناسی، میدونی چقدر دوستت دارم. احمد، راستشو بخوای من از این خبر خیلی ناراحت شدم. خیلی ناراحت کننده است. بله خانم درست میگین. ما هم خیلی ناراحتیم. نه معصومه الان خوابیده. وقتی بیدار شد میگم زنگ بزنه. آره باید باش حرف بزنم. باشه خداحافظ. احمد ساکت باش. اون روز داشتی با کی در مورد سقط جنین حرف میزدی؟ با فراز حرف میزدی مگه نه؟ فکرشم نکن که نزدیک من بشی. مگه من برات چی کم گذاشتم ها؟ این همه بهت احترام گذاشتم. اون وقت ها اینطوری جوابمو میدی؟ نه احمد. نزدیک من نمیشی معصومه. احمد اینجوری نیست. برات سوء تفاهم شده. اون فقط دوست دوره دانشگاه هم و فراز چی؟ آدم این مسائل شخصی رو با دوست دانشگاهش در میون نمیذاره معصومه. خواهش میکنم باور کن. باور کنم؟ اگه بخوام راستشو بگم من به حرفات اعتمادی ندارم. احمد خواهش میکنم اینطوری نکن. احمد احمد کجا میری؟ ما فرازو بیرون کردیم. برو به نگهبان بگو اون دیگه نمیتونه پاشو بذاره توی این خونه. بله خانم. اگه حرفی نزنم ممکنه مشکل پیش بیاد، اما میدونین آقا و خانم دوباره با هم دعوا کردن. اگه تمرکزت روی کارای خونه باشه خیلی بهتر میشه. بله، اما فکر کردم شما بزرگ خونه اید، پس باید از همه اتفاقا خبر داشته باشید. من از تموم اتفاقای خونه خبر دارم. برای دونستن این چیزا نیازی به نوکر ندارم.
پس حتما اینو میدونید که آقا 2 روز پیش توی مدرسه تنبیه شده بود. با گریه میاد و مادرشو بغل میکنه، اما خانم ایشونو کنار میزنه و بهش گوش نمیده. منو ببخشید اما خانم فقط یه بچه داره، باید جونشونو براش بدن و بعد اینجوری باهاش رفتار میکنن. من نون و نمکتونو خوردم، من نمیخوام نمک دون بشکنم، اما حقیقت اینه که مدتیه رفتار خانم خیلی عوض شده. برو سراغ کارات. نمیخوام حرفاتو بشنوم. داری با این حرفا درباره عروسم منو ناراحت میکنی. نه خانم، اصلا همچین چیزی نیست. منظورم این نبود. من فقط داشتم من فقط میخواستم. همین الان بهت گفتم که بری. از این به بعد دیگه نمیخوام انتقادی درباره معصومه بشنوم. نه خانم، منو ببخشید. من کارم اشتباه بود. دیگه تکرار نمیکنم. بهت که گفتم از اینجا برو. از این رفتار اصلا خوشم نمیاد. برو. واسه همین جلوتو میگرفتم. اونو توی دردسر انداختی. نه فاروق، نمیخواستم این اتفاق بیفته. با اینکه نمیخواستی، اما چی شد رفیق؟ روحیه یه زن خیلی حساسه. تو نمیفهمی. اون الان باید به کلی سوال و تهمت مختلف جواب بده. آره باید برم پیشش. ببینم مگه عقلتو از دست دادی؟ میخوام حداقل یه بار دیگه برم اونجا و سعی کنم این سوء تفاهمو برای احمد آقا برطرف کنم. این سوء تفاهم به خاطر حماقت توه. ببین فراز، نمیذارم زندگی اون زن معصومو خراب کنی. بله. تو داری چی کار میکنی؟ نمیخوام درس بخونم. این چیه؟ این که دفتر مدرسته. به خاطر فراز مامان، من ازش خوشم نمیاد. بله، چطور میتونی درباره معلمت اینطوری حرف بزنی؟ اون معلم نیست، اون خیلی بده. چرا اینجوری حرف میزنی؟ چی داری میگی؟ اون معلمم نیست، اون میخواد جای بابامو بگیره. بلال ساکت شو. ببینم تو این چیزا رو از کجا یاد گرفتی ها؟ بعداً باهات حرف میزنم دیگه. از این حرف از اون بپرسی از خودت بپرس. دست از سرزنش کردنش بردار. فراز چی داری که اینقدر مهمه؟ چی داره؟ احمد چه ربطی به اون داره ها؟ چرا درباره اون حرف میزنی؟ فرق بین تو و اون چیه؟ که این تو پس یعنی اون جایگاهش از من بالاتر و من به پاش نمیرسم. احمد باز داری اشتباه برداشت میکنی. اصلا اینطوری نیست. قبلا هم همه چی رو اشتباه میفهمیدم، اما الان خوب میدونم. احمد بلال بیا بریم. احمد بهم گوش بده. احمد بهم دست نزن. احمد یه لحظه وایستا. چی شده؟ تو پسرم هیچ نسبتی با هم نداری. تا وقتی که من زندم سرپرستش مادرمه. بهش نزدیک نمیشی، فهمیدی؟ احمد ببینم داری دنبال چی ما کار نیا. میکنی. احمد یه لحظه وایستا. الو؟ بگو ببینم حالت چطوره؟ خوش میگذره؟ نه گوشی رو قطع نکن وگرنه نمیتونم خبرها رو بهت برسونم. آره بگو، خبرهای مزخرفتو بگو. نه خبر جدیدی نیست،
همون خبرای قدیمیه. این خبرای قدیمی هم قراره تموم بشه. منظورت از این حرفا چیه؟ شنیدم که خانم بهت توهین کرده، درسته؟ بعدم از کارت اخراجت کرده. بهت گفته بودم اگه تو رو از این خونه بیرون نکنم اسمم حسینا نیست. حسینا، مزخرفاتتو بس کن. تو اصلا وجدان داری؟ به زودی ارزش خودتو میفهمی. فعلا باید این خبرها رو بدونی. آقا قراره عشق تو رو از این خونه بیرون کنه، اونم به خاطر تو. این چه حرفیه میزنی؟ حسینا، داری کاری میکنی همین الان بیام اونجا و جلوی همه رسوات کنم. به این میگن آتیش روشن کردن. خواهی دید همشون تلاش میکنن عشقشون رو نجات بدن. نمیذارم این آتیش بخوابه. فقط بشین و ببین. احمد، تو تنها مرد زندگی منی. باور کن، خواهش میکنم باور کن. یه چیزی بگو تو رو خدا. بجونه پسرم قسم میخورم که کسی تو زندگیم نیست. باور کن کسی تو زندگیم. این مشکل خودته. مامان، پای نومو وسط نکش. شما به من بگو چطور بیگناهیمو ثابت کنم. بگو چطور بیگناهیمو ثابت کنم. من چی بگم عزیزم؟ این کار توئه که باید بتونی بیگناهی تو به بقیه ثابت کنی. احمد، لطفاً منو ببخش. چیو باید ببخشم ها؟ تو به خاطر اون به من دروغ گفتی و پول معالجه اون آدم پست رو دادی. کسی که یک بار دروغ بگه حتما 1000 بار دیگه هم دروغ گفته و بازم دروغ میگه. از کجا میشه فهمید؟ مامان، تو منو میشناسی، میدونی من چطور آدمیم. لطفاً بهش بگو که اشتباهات منو گناه حساب نکنه. چی بگم عزیزم؟ اون شوهر توئه. فقط تو میتونی اونو راضی کنی. احمد، قد سعی دل نباشم. من دلرحم بودم، اما تو فکر کردی دلرحمی من از سر حماقته. احمد، معصومه اشتباه بزرگی نکرده که نشه بخشیدش. اشتباه نکرده، گناه کرده مامان. با دروغ گفتن به من پول معالجه اون آدم پست رو داده. خوب گوش کن، تو دیگه تو زندگی من جایی نداری. هر جا میخوای بری برو، هر جا میخوای زندگی کنی زندگی کن. مامان، احمد، من نمیذارم تو همچین اشتباهی بکنی. معصومه به عنوان دخترمون اومده توی این خونه. پس تو میتونی به عنوان دخترت نگهش داری. من و بلال هیچ نسبتی باهاش نداری. احمد، تو رو خدا به حرفم گوش بده. احمد، تو اینجا چی کار میکنی؟ احمد آقا یه لحظه گوش بده. اجازه بده قضیه رو برات توضیحش بدم. تو به اون زنگ زدی؟ من زنگ نزدم. چرا به این زنگ بزنم؟ من زنگ نزدم. کنه دلت میخواد بمیری. همین الان تو رو به آرزوت میرسونم. آقا احمد یه لحظه گوش کن. خدا به حرفم گوش کن. از اینجا برو. خانم لطفاً گوش تا بدین. کی میخوای ما رو خوار و ذلیل کنی؟ نگهبان!
احمد یه لحظه گوش کن. احمد این کارو نکن. احمد میخواد تو رو هم باش بکشم؟ اصلا منو بکش. احمد منو بکش. نمیخوام از چشم تو بیفتم. آره احمد باور کن، هر چیزی که شنیدی، هر چی که دیدی همش اشتباهه. اشتباه این بود که من عاشقت شدم و اشتباه بزرگترم این بود که بهت اعتماد کردم، چون تو اصلا آدم قابل اعتمادی نیستی. توی چند لحظه اینجوری از من متنفر شدی؟ اینقدر اعتمادت به من الکی بود که با چند تا سوء تفاهم راحت از بین رفت؟ از بین رفت و دلیلش تویی و همچنین بی‌وفاییت. بعد درباره این رابطمون دیگه ادامه دادن این رابطه فایده‌ای نداره. برو کنار.